سلام، در این برنامه شما رو با روش تنظیم کردن موتور اتومبیل پراید آشنا می‌کنیم. تنظیم بودن موتور خیلی مهمه، چون در کاهش مصرف سوخت، افزایش عمر موتور و کاهش آلودگی محیط زیست بسیار مؤثره. همینطور با تنظیم موتور میتونیم با حداقل سوخت از حد اکثر قدرت موتور استفاده کنیم. قبل از تنظیم موتور از صحت عمل کرده سه مکانیزم باید مطمئن بشیم. 1. کمپرس سیلندرهای موتور. 2. سیستم سوخت رسانی. 3. سیستم جرقه. برای مطمئن شدن از کمپرس مطلوب موتور، علال خصوص در اتومبیل هایی که بیشتر از 100 هزار کیلومتر کار کردن، اول هواکش رو باز می‌کنیم. بعد وایر شمع‌ها رو با گرفتن قسمت انتهایی اونها از شمع‌ها جدا می‌کنیم. اون وقت شمع‌ها رو با آچار شمع مناسب از محل خودشون خارج می‌کنیم. حالا پایه یک کمپرسنج رو در محفظه شمع قرار می‌دیم، پدال گاز رو تا آخر فشار می‌دیم تا دریچه گاز باز بشه و پیستون بتونه عمل تنفس رو به راحتی انجام بده. اون وقت استارت میزنیم و فشار ایجاد شده در کمپرسنج رو یادداشت میکنیم. عیناً همین کار رو برای سیلندرهای دیگه هم تکرار میکنیم. مقدار کمپرس استاندارد 14 کیلوگرم بر سانتی متر مربع یا 199 PSI و حداقل کمپرس باید 9.8 کیلوگرم بر سانتی متر مربع یا 139 PSI باشه. به سه دلیل ممکنه کمپرس سیلندرها مطلوب نباشه: 1. خرابی در رینگ و پیستون. 2. آب بندی نبودن سوپاپا. 3. تنظیم نبودن انگشتی های سوپاپ. برای تنظیم کردن انگشتی های سوپاپ، اول سیم گازو باز میکنیم، بعد شیلنگ بخار روغنو که مجهز به یه سوپاپ یه طرف است جدا میکنیم. اون وقت با باز کردن پیچ‌های در سوپاپ به صورت حلزونی از خارج به داخل، در سوپاپ رو برمی‌داریم. حالا زیر یکی از چرخ‌های جلو جک می‌زنیم و گیربکس رو در دنده 4 قرار می‌دیم. بعد با چرخوندن چرخ، انگشتی‌های سوپاپ سیلندر 4 رو در حالت قیچی قرار می‌دیم. اون وقت به وسیله یه فیلر 0.3 میلیمتری خلاصی انگشتی های دود و هوای سیلندر 1، انگشتی هوا از سیلندر 2 و انگشتی دود از سیلندر 3 رو تنظیم میکنیم. بعد انگشتی های سیلندر 1 رو در حالت قیچی قرار میدیم. حالا انگشتی های هوا و دود از سیلندر 4، انگشتی دود از سیلندر 2 و انگشتی هوا از سیلندر 3 رو تنظیم میکنیم. حالا در سوپاپ رو با استفاده از یک واشر نو میبندیم و پیچ های اون رو با گشتاوری معادل 0.5 الی 0.9 کیلوگرم متر به طریق حلزونی از داخل به خارج سفت. بعد سیم گاز رو میبندیم و تنظیم میکنیم. اون وقت شیلنگ بخار روغن رو در محل خودش جا میزنیم. سیستم سوخت رسانی دارای دو مکانیزم مهمه: پمپ بنزین و کاربوراتور. پمپ بنزین سوخت رو از باک به کاربراتور منتقل میکنه. به هر دلیل اگه افت فشار در پمپ بنزین پیدا بشه، به طور کامل باید تعویض بشه. برای کنترل فشار پمپ بنزین، شیلنگ کاربراتور رو از پمپ بنزین جدا میکنیم و به جاش شیلنگ فشارسنج رو به پمپ وصل میکنیم.
بعد شیلنگ برگشت پمپ بنزین به باک رو با گیره مخصوص مسدود می‌کنیم. حالا موتور رو روشن می‌کنیم و در دور آرام عدد فشار سنج رو می‌خونیم. فشار استاندارد پمپ بنزین 28 الی 35 میلی باره. روش دیگه اینه که مقدار بنزین خروجی از پمپ بنزین در دور بیش از 800 دور در دقیقه باید بیشتر از 800 سی سی در دقیقه باشه. کار کاربراتور مخلوط کردن بنزین و هوا به یک نسبت معینه. بهترین نسبت یک واحد بنزین 14 واحد هواست. کاربراتور پراید دو دریچه‌ایه. این کاربراتور به ژیگلر برقی دور آرام مجهزه و دارای سوپاپ برقی کنترل گاز پیاله کاربراتور برای جلوگیری از آلودگی هواست. ساسات این کاربراتور با گردش آب گرم کار میکنه. این یک کپسول خلاییه که در صورت لزوم دریچه ساسات رو باز میکنه و این یکی یک کپسول خلایی دیگه است که به طور اتوماتیک دریچه دوم کاربراتور رو باز میکنه. اینم دریچه اول و این یکی دریچه دوم کاربراتور. همچنین کاربراتور پراید به نشان دهنده سطح بنزین در پیاله کاربراتور مجهزه. این پیچ تنظیم گازه و این یکی پیچ تنظیم مخلوط هوا و سوخته. لوله ورود بنزین به پیاله و لوله تخلیه گاز بنزین از پیاله نزدیک هم قرار دارن. از این لوله آب گرم وارد مکانیزم ساسات میشه و از این یکی خارج میشه. اینم اهرم پمپ شتاب دهنده است. لوله ادوانس خلایی کپسول بم در اینجا قرار داره. با قطعات قابل رویت کاربراتور آشنا شدیم. در این مرحله کاربراتور رو باز میکنیم و راجع به عیبیابی و تنظیم اون صحبت میکنیم. اول شیلنگ ورودی آب به مکانیزم ساسات رو باز میکنیم. بعد اشپیل میل رابط پمپ شتاب دهنده رو خارج میکنیم و واشر نگه دارنده میل رابط رو جدا میکنیم. اون وقت میل رابط رو در میاریم. حالا سوپاپ برقی ژیگلر دور آرام رو از محل خودش خارج میکنیم. بعد رابط قطع و وصل کننده مدار دور آرام رو در میاریم. اون وقت سوپاپ برقی تخلیه گاز کاربراتور رو باز میکنیم. بعد خار فنری اهرم دریچه ساسات رو با استفاده از آهنربا و پیشگوشتی خارج میکنیم. اون وقت میله اهرم ساسات رو آزاد میکنی و با درآوردن خار نگه دارنده اهرم رو خارج میکنی. خب حالا 9 عدد پیچ اتصال در کاربراتور به بدنه رو باز میکنی. به این ترتیب در کاربراتور از بدنه جدا میشه. برای شستشوی کاربراتور و ژیگلرها نباید از نفت یا تینر استفاده کرد، بلکه باید از اسپری های مخصوصی استفاده بکنید. دقت کنین قبل از پی بردن به عیب کاربراتور نباید بازش کرد و وقتی از عیب مداری مطمئن شدیم فقط قطعات همون مدار رو باز و کنترل میکنیم. در ضمن برای باز کردن کلیه قطعات کاربراتور
به دلیل حساس بودنش باید از ابزارهای مناسب استفاده کرد. اول فیبرهای عایق حرارتی رو جدا می‌کنیم، بعد درپوش تخلیه رسوبات پیاله کاربراتور رو باز می‌کنیم، اون وقت ژیگلر بنزین مدار اصلی دریچه اول رو خارج می‌کنیم. قطر این ژیگلر 83 صدم میلیمتره. حالا ژیگلر هوای مدار اصلی دریچه اول رو باز می‌کنیم. این ژیگلر به قطر 55 صدم میلیمتره که دارای یک لوله مخلوط کن اتوماتیک هوا و سوخته. بعد از باز کردن پیچ‌های مربوطه، سوخت پاش دریچه اول و واشر آب بندی رو خارج می‌کنیم. اون وقت ژیگلر بنزین دور آرام دریچه اول رو باز می‌کنیم. این ژیگلر به قطر 48 صدم میلیمتره و دارای یه لوله مخلوط کن اتوماتیک هوا و سوخته. حالا در پوش فنر و ساچمه پمپ شتاب دهنده رو باز می‌کنیم و به کمک آهنربا فنر و ساچمه رو که کار سوپاپ یک طرفه رو انجام میدن خارج می‌کنیم. بعد خار فنری نگهدارنده صافی بنزین رو که توی محفظه پیستون پمپ شتاب دهنده قرار داره در میاریم. اون وقت صافی و ساچمه رو که مثل یه سوپاپ یه طرفه عمل میکنن خارج میکنیم. ژیگلر بنزین مدار اصلی دریچه دوم رو هم که قطرش 1.25 میلیمتره باز میکنیم. بعد ژیگلر هوای دور آرام دریچه دوم رو باز میکنیم. قطر این ژیگلر 1.1 میلیمتره. حالا در پوش ژیگلر بنزین دور آرام دریچه دوم رو باز میکنیم. بعد ژیگلر دور آرام رو خارج میکنیم. قطر ژیگلر بنزین دور آرام دریچه دوم 0.8 میلیمتره. بعد ژیگلر هوای مدار اصلی دریچه دوم رو باز میکنیم. قطر این ژیگلر 0.6 میلیمتره و یه لوله مخلوط اتوماتیک داره. حالا با باز کردن دو پیچ سوخت پاش دریچه دوم رو خارج میکنیم و واشر آب بندی اونو در میاریم و بالاخره ژیگلر بنزین قدرتی سوپاپ دار رو باز میکنیم. در مرحله بعد برای جدا کردن قطعات در کاربراتور اول پین شناور رو خارج میکنیم، بعد شناور و سوپاپ قطع وصل کننده رو جدا میکنیم. اون وقت واشر آب بندی بین در و بدنه کاربراتور رو برمی‌داریم. حالا ژیگلر هوای دور آرام دریچه اول رو باز می‌کنیم. قطر این ژیگلر 1.7 میلیمتره. این تصویر قطعات و تجهیزات کاربراتور رو نشون میده. قطعاتی مثل واشرهای آب بندی، فنرها، خارها، ساچمه ها و توری ها یه بار مصرفن و باید تعویض بشن. ژیگلرها و سوخت پاش های هر دریچه در صورت لزوم قابل تعویضن. برای تمیز کردن ژیگلرها و مدارهای کاربراتور فقط باید از فشار باد استفاده کرد. همینطور کپسول خلایی بازکننده دریچه ساسات، کپسول خلایی بازکننده دریچه دوم کاربراتور، سوپاپ های برقی مدار دور آرام و کنترل کننده گاز پیاله کاربراتور در صورت خرابی قابل تعویض هستند. در کاربراتور دو کار مهم داریم که باید انجام بدیم. یکی تنظیم شناور و اون یکی کنترل سوپاپ های برقی مدار دور آرام و
کنترل کننده گاز پیاله کاربراتور که سالم بودن اونها رو با برق 12 ولت کنترل میکنه. برای تنظیم شناور در مرحله اول پوسته کاربراتور رو برعکس قرار میدیم و واشر آب بندی رو نصب میکنیم. بعد فاصله واشر آب بندی تا سطح پوسته رو اندازه میدیم. این فاصله باید 9.5 الی 10.5 میلیمتر باشه. در مرحله دوم در کاربراتور رو در حالت عادی قرار میدیم و فاصله بین لبه در کاربراتور تا شناور رو اندازه میگیریم. این فاصله باید 45 الی 46 میلیمتر باشه. در صورتی که فواصل گفته شده تنظیم نباشه، با خم و راست کردن دو زائده که روی شناور قرار داره و برای تنظیم میزان حداقل و حد اکثر بنزینه، سطح بنزین داخل پیاله کاربراتور رو تنظیم میکنه. موقع جمع کردن کاربراتور توجه داشته باشین که باید برعکس روش باز کردنش عمل بشه. فراموش نکنید که توی کانال سابسکرایب کنید، زنگوله رو به صدا در بیارید و کانال رو با دیگر دوستانتون به اشتراک بذارید. تا ویدیوی بعدی، روز روزگار خوش.